اگر تیرم به سر برد تو را من دوست می دارم. اگر چرخم بی آزارد تو را من دوست می دارم. تو یکتای منی ای گل، تسلای منی ای گل. اگر جانم رمق دارد تو را من دوست می دارم. با اخلاص و مهر و محبت خاصه برنامه نوبتی خویش را حسن آغاز می بخشیم. سلام و درود پر از مهری ما را بپذیرید بینندگان عزیز و گرامی قدر برنامه آفتاباران. مهمون امروزه ما دکتر علم‌های فیلولوژی، پروفسور دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورов، استاد عزیز زمان ضمیر علم هستند. استاد عزیز خوش آمدید میگوییم به برنامه آفتاباران. در اشعار استاد لایق عشق یک جایگاه خاصی دارد. غزل‌هایی هست که عاشقان جوانان همیشه که قرائت میکنن ورد زبان‌ها هم در خاطر دارن، از یاد کردن. برای همین میخواستیم شعری که در قرائت کردم، اگر تیرم به سر بارد تو را من دوست می‌دارم، اگر چرخم بی آزارد تو را من دوست می‌دارم، می‌خواستیم بخشش همین غزل را شرح و تفسیر می‌فرمودید و فکر و اندیشه های خود را آید به موضوع و جایگاه عشق در اشعار استاد لایق شیرعلی بیان می‌کردید. سلامت باشید. تشکر زیاد. وقتی که ما ادبیات میگوییم خود این ادب است، آداب است. بله. وقتی که ما ادبیات بدیعی میگوییم و به بدیعیت آن نگاه میکنیم، آن پر از گویم تلاطم زندگی است و زندگی خود شعر است و شعر این عشق است. وقتی که کس شعر میگوید سخن بسیار سلیس، سخن بسیار گوارا، سخن بسیار با محبت را میگوید و نه هر کس شعر گفته میتواند، یعنی نه هر کس درباره عشق سخن گفته میتواند. چرا؟ زیرا نفری که آن عاشق است، نفری که پر احساس است، نفری که زندگی را خیلی خوب درک میکند و عاشق زندگی است، همان گونه شاعر شعر عشقی یا غزل غنایی گفته میتواند. و لایق شیرعلی نیز عاشق زندگی بود، عاشق مادر وطن بود، عاشق مادر خود بود و مادر تمام مردم تاجیکستان بود. در برابر آن لایق شیرعلی را نیز همه بسیار دوست می داشتند و در یکی از صحبت‌هایشان خود استاد لایق می گویند که برای من مکتوب‌های خیلی و خیلی زیادی می آید و اولین سوالی که برای من می دهند می گویند که شما عاشق هستید که اینقدر شعر ناب می گویید و به همه این جواب گفتن فرصت نمی رسد، ولیکن به برخی از آن سوال ها و خواهش هایی که برای من می فرستانند من جواب می گویم. این چی خواهش است؟ می گوید این خواهش است که به مادرم شعری ببخشید یا به زنی دوست داشتم شعری ببخشید یا متاسفانه بعد از مرگ در کتیبه بگویید که در سر مقبره مادر یا اینکه پدر یا اینکه دوستدار خودشان شعر ایجاد کنند و این خواهش را میگویند من با جان و دل میکنم. این هم یک محبت است. گل‌های جان، محبت نسبت آن انسان هایی که استاد لایق بعضا میبینند و نمیبینند، یعنی از دل خود انسان ها، از ضمیر دل انسان ها، یعنی از قلب انسان ها آن محبت نسبت شعر لایق می براید و آنها مراجعت می کنند به انسان کامل، به انسان شریف، به انسانی که توانست دل تمام مردم تاجیکستان را به خود جلب کرده باشد. یعنی همه عاشق شعر لایق بودند و همین غزلی که شما خواندید، اگر تیرم به سر بارد تو رو من دوست می دارم، اگر چرخم بیازارد تو رو من دوست می دارم، این هم غزل عشقی است، غنایی است.
اگر تیرم به سر بارد میگوید، یعنی تیر شما میدانید که گل‌حیا جان بسیار نوک تیز دارد و اگر به عضو بدنی انسان رسد از آن را زخمی می کند و بنابر همین اگر میگوید که به سر من تیر بارد هم من زخمی شوم هم من تو را دوست می دارم. اگر چرخ هم بیازارد تو را من دوست می دارم. چرخ این همان عالم است، زندگی است، حیات است که در زندگی چرخ گردون میگویند، چرخ میگردد به مانند آسیاب دور میزند و همون چرخ ها اگر میگوید مرا در زندگی اینقدر اذیت دهند هم من تو را دوست می دارم. یعنی قهرمان لایق اینقدر شخص وفادار و اینقدر با گویم عشق خود استوار بوده است. تو یکتای منی ای گل، تسلای منی ای گل، اگر جانم رمق دارد تو را من دوست می دارم. و یارش را به گل مانند می کند. در اینجا صنعت تشبیه بسیار زیبا کاربست شده است و از ادبیات کلاسیکی فارس و تاجیک به همگان معلوم است که چهره یار را یا معشوقه را به گل مانند میکنند و استاد لایق نیست در همین مورد چهره یار خودشان را به گل مانند میکنند. اگر جانم رمق دارد تو را من دوست میدارم. اگر تا آن زمانی که میگوید جان در بدن دارم، میگوید تا همان زمان من تو را دوست میدارم. توی خود آرزوی من، کمال جستجوی من، اگر عشقم به مرگ آرد تو را من دوست می دارم. توی آرزوی من، عاشقان یک عالم دیگری خود را دارند، به زندگی نظری دیگری خود را دارند. وقتی که کس عاشق می شود همه جا روشن است. اگر میگویند که تاریکستان باشد هم از نگاه عاشق نگاه کنید، آنجا در همه جا روشنی است، میگوید نور و صفا است و مرد عاشق یا نفری که عاشق است در حقیقت و مانند قهرمان شعر لایق در حقیقت آن با محبت، با مهر، یعنی با نور و با ایمان است و همه را زیبا می‌بیند. در همین جا در همین مصرع ها هم همین گونه آمده است. توی خود آرزوی من، کمال جستجوی من، چگونه که آرزو می‌کردم، آرزو و آمال من چگونه که بود، من تو را دریافتم و به آرزویم رسیدم. میگوید اگر عشقم به مرگ آرد تو را من دوست می دارم. و اگر با ادبیات کلاسیکی فارس و تاجیک، با داستان‌های لیلی و مجنون، خسرو و شیرین اگر نظر افکنیم، گل‌حیا جان در همان جا می بینیم که هم نظامی، هم امیر خسرو دهلوی، هم عبدالرحمن جامی یا خود علیشیر نوایی وقتی که ابراز لیلی و مجنون را می آفرند، در آنها قهرمان‌های لیریکیشان به طریق هرگونه آفریده شده است، گرچند که همه در پیروی همدیگر شعر گفتند و در برخی از آنها مجنون وفات می کند در راه عشق یا اینکه در برای عشق فرهاد جان می کند و به همین مانند میگوید که اگر عشقم به مرگ آرد تو را من دوست می‌دارم. میگوید اگر استاد لایق، استاد عزیز، محض در همین در ژانر غزل پیروی کدام بزرگان در سراییدن عشق پیروی کدام بزرگان کلاسیکی هستند؟ بیشتر اون کس حافظ را، سعدی را، عبدالرحمن جامی را خیلی و خیلی خوب می پرستیدند و در ربای آفرینی آن کس خیام را می پرستیدند.
و اون کس محدود ادبیات کلاسیکی فارس و تاجیک یا ادبیات ملی خودمان ادبیات تاجیک نمی شدند. اون کس شعرهای یسینین رو خیلی و خیلی دوست می داشتند. شعرهای عاشقانه یسینین رو بسیار می پرستیدند. و لایق نیست همین گونه سوال می دهند که چی آرزو داشتید؟ اگر ماهی طلا را برای خودتان اگر می گرفتید چی آرزوهای را به سامان می رسانیدید؟ و گفتند که من یسینین را زنده می کردم. و نگاه کنید و با همین گفته هایشان الکی ما توجه ظاهر می کنیم به آثار یسینین، به ادبیات روز و شعرهای یسینین نیز پر از مهر و محبت انسانی است که خود یسینین داشت. خب تشکر زیاد استاد. باشد که امین در قطار غزل هایی که استاد لایق به عشق وصف عشق بخشیده شدند، مثلا تا چه اندازه، مثلا اگر با تقسیمات کنیم جایگاهش چگونه است؟ وقتی که ما با اشعار لایق نظر می افکنیم غزلیات زیادی دارد و در ادبیات تاجیک ما چند بارها تکرار گفتیم که همین نوع ادبی رو استاد لایق از نوع احیا کردند. در برابر دو بیتی، در برابر رباعی و کتیبه ژانر غزل را آن کس از نو احیا کردند، تنها با مضمون و محتوای نوش. و وقتی که ما غزل میگوییم این به جنس غنایی داخل می شود. جنس غنایی این لیریک است. وقتی که لیریک میگوییم در نظر از عشق سرایی و بیشتری از ایجادیات استاد لایق را غزل فرا میگیرد و آن بیشتر و غزلهای عشقی بخشیده شده است. اگر غزلیات لایق شیرعلی حیات اجتماعی مردم را یعنی زندگی مردم را تحلیل و بررسی کرده باشد، اکثریت غزلیات استاد لایق با عشق و محبت انسان ها، یعنی که محبت به وطن، محبت به مادر، محبت به طبیعت زیبای تاجیکستان بخشیده شده است. تشکر استاد. واقعا این یک موضوعی است که در هر برنامه یک برنامه رو به همین موضوع بخشیده میکنیم و میخواستم که در حسن مطلع غزل مثلا فکر و اندیشه های شاعر رو فهمیدیم. خب در انجام فکر شاعر در این غزل چگونه است؟ شاعر فکر خود را چگونه جنبست میکند؟ اگر اهمیت داده باشید میگوید که اگر به مرگ برسم هم من تو را دوست می‌دارم. این الکی نقطه بسیار عالی جان فدایی، با وفایی، صمیمیت قهرمان غزل را نشان می‌دهد. اگر غزل را یک ژانر گویند یا یک نوع گویند که آن سوژه پراکنده دارد، ولیکن در بیشتری از غزلیات لایق شیرعلی سوژه بسیار مکمل است و اثرهای لایق شیرعلی، مخصوصا غزلهای لایق شیرعلی که در آنجا عشق در زینه اول می ایستد، آنها سوژتناک هستند و آن قهرمان مرکزی خود را دارد و در گرد و اطراف آن قهرمان چگونه که در همین غزل آمده است تمام احساسات و آن محبتی که شاعر دارد، آن مهری که شاعر دارد به آن افشا می گردد و در آخر همین غزل می گوید قسم بر خال ابرویت، قسم بر شعله رویت، قسم بر چشم خمارت، تو رو من دوست می دارم. دوست داشتن، محبت صمیمی خود را نثار کردن به لایق بسیار دست داده است. بله.
واقعا در زمان حاضره قدر بود منزلت انسان، قدر انسان، مخصوصا در همین زمان که در زمانی پرشور و شر، در زمانی که اینقدر بیماری های زیاد دیده می شود، من فکر می کنم که با محبت بودن، صمیمی بودن، دوست داشتن همدیگر باید که در جای اول و مقام اول داشته باشد در زندگی. تشکر. واقعا عشق جایگاه بزرگی دارد. وقتی که شعرهای استاد لایق را بخشیده به عشق میخونیم به هر نفر پسند می آید. مثلا آن عشق در دل شعله صبح سعادت بوده است، عاشق احساس بخشش های قسمت بوده است، در جوانی عشق بود و دولتی دنیا نبود، این همه به دولتی ها خوب دولت بوده است. خب غزل های عشقی شاعر از هم دیگر چه تفاوت و چه مانندی دارند؟ خب هر یک غزلی که شاعر ایجاد می کند یک معنی علاهده خود را دارد. وقتی که شما غزل اول را خوندید اون تماما دیگر معنی دارد و اون غزلی که ما امروز تحلیل کردیم اون تماما گویا معنی دیگر دارد و تفاوت در آن است که در غزلی که حاضر عشق در دل شعله صبح سعادت بوده است، عاشقی احساس بخشش های قسمت بوده است و در جوانی عشق بود و دولت دنیا نبود، این همه به دولتی ها خوب دولت بوده است. وقتی که این غزل میخوانید جوانی خودتان به یاد می آید، یا اینکه قهرمان مرکزی یه غزل لایق در جوانی عاشق بوده است، گرچنده که دولت نداشت، گرچنده که پول و زر و دارایی نبود در او، ولیکن او عاشق بود. مهم آن است که او عاشق بود و در نظرش همه آن گویم دارایی زمان در او بود و بی سبب نیست. وقتی که کس در جوانی عشق می ورزد و آن دل پر احساس خودش را نسبت نفر افشا می کند و یک نفر دیگر به او جوابیه می گرداند، این نه به همه میسر می گردد و خداوند این را نه به همه می دهد. و همین طور هم هست که وقتی که ما لایق می گوییم کسی عاشق را درک می کنیم، می فهمیم، می شناسیم و وقتی که ما عشق می گوییم باز لایق را پیش نظر می آریم که تمام غزلیات لایق پر احساسانه گفته شده است و به عشق وابستگی دارد و گرچنده که در میان سالی باشد هم، گرچنده که در کلان سالی باشد، بزرگ سالاری باشد هم، کسی عاشق از دیگر نفرانی که عاشق نیستند در زندگی فرق می کنند و بنابر همین لایق می گوید که در جوانی عشق بود و دولت دنیا نبود، آن همه به دولتی ها خوب دولت بوده است. یعنی عاشق باشی دولت دنیا هم در کار نیست. چرا؟ زیرا که آن دولتی که داری آن در قلب انسان است، آن عشق است. تشکر زیاد استاد عزیز، نهایت صحبتی پرمحتوا بود. ما با یک برنامه این موضوع رو بس نمی‌کنیم، در برنامه های آینده نیز این موضوع رو بررسی انتخاب میکنیم تو برای بینندگان گرامی ما نیز اطمینان دارم که پسند آمد. برای صحبت گرم و صمیمی اظهار منتداری اهل تهیه‌گران برنامه را میرسانم. سلامت باشید برای کار. سری سبزت همیشه در امان بود، دل در زندگانی کامران بود. نصیب تو همه شادی عالم، غم دنیا نصیب دشمنان بود. بینندگان گرامی، در پایان برنامه تمنا میکنیم که عشق و محبت همیشه همراه شما و روزگارتان آباد و خرم باشد. تا هفته آینده خیر و خوش میکنیم. سلامت و سربلند بمانید. خیر عزیزان.